مشاهده می‌فرمایید مربوط به سایت معتبر تروپیکال تید بیتس هست که در نسخه‌های به‌روزش همواره داره از هوش مصنوعی استفاده میکنه و هر یکی دو ماهی هم داره بروز میکنه این نرم افزارهاش رو و دقتش داره روز به روز بهتر از قبل میشه. تصویری که مشاهده می‌فرمایید میاد میانگین بارندگی 30 سال گذشته رو با اون چیزی که پیش بینی کرده مقایسه میکنه و نتیجه به این شکل به دست اومده که برای رشته کوههای زاگرس گفته که بارندگی ها بیشتر از حد نرمال 30 سال گذشته خواهد بود و برای مناطقی مثل شمال غرب ایران یه مقداری بسیار کم در حد 5 میلیمتر تا 10 میلیمتر کمتر از میانگین همیشگی خودشون در این بازه زمانی خواهند بود. یعنی در 30 روز آینده وضعیت به این شکل خواهد بود. اگه وضعیت الان رو در سایت ویندی دات کام نگاه بکنیم، همین الان که ما داریم این کلیپ رو ضبط میکنیم در شمال ایران داره بارندگی رخ میده و در شمال غرب ایران در این مناطق بارندگی در حال رخ دادن هست. خب میدونید که در فصل تابستان که الان درش قرار داریم جاهایی مثل رامسر و رشت بارندگی ها اتفاق میفته. اونم دلیلش همین رطوبت دریای خزر هست که به ویژه تو مناطقی مثل گیلان و مازندران اینا بارندگی های تابستانه دارن و مناطق دیگه کشور اون گرما و حتی اون پرفشار آذر که از این مناطق نفوذ میکنه بعضی وقتا اجازه تشکیل ابر رو اصلا نمیده، اما توی این مناطق به راحتی تشکیل ابر اتفاق میفته و این رطوبتی که از دریای خزر میاد برخورد میکنه به رشته کوه البرز و در جریان صعود از این رشته کوه و چون ناچار صعود کنه مجبور رطوبتش هم تخلیه کنه و منجر به بارندگی میشه و این سمت هم رطوبت هایی که از دریای مدیترانه میاد با رطوبتی که از دریای خزر میاد ترکیب میشه و باعث این بارندگی ها میشه در اثر اصابت با رشته کوه هایی که در این مناطق هست. دلم نمیخواد درباره بعضی پست هایی که منتشر میشه صحبت بکنم که اونا علمی هم نیست، حالا فقط منتشر میشه و میگن که فلان کشور جلوشو گرفته، چه اتفاقی افتاده. نه، اینا همه عوارض جغرافیایی که اگه فرصت باشه کامل دربارش صحبت میکنم، اما برای اینکه خلاصه بتونید خودتونم برید نگاه بکنید فقط کافیه اون بحث ژئومورفولوژی این منطقه رو برید ببینید. یه رشته کوه البرز اینجا داریم، یه رشته کوه زاگرس اینجا، یه سری ارتفاعات هم اینجا هستن و خب اینا یک جریانات اقلیمی در این مناطق اتفاق میفته که باعث این بارندگی ها میشه. بله، روش هایی هم هستن که میان رطوبت هوا رو تخلیه میکنن، اصطلاحاً بارورسازی رو برای ابرها انجام میدن. این روش ها هم قابل انجامه ولی قابل رصد هم هست و میتونیم مشاهده کنیم که چه پدیده‌ای باعث شده که بارندگی رخ داده و چه پدیده‌ای باعث شده که تو این مناطق مثلا بارندگی شکل نگیره، که یکی از دلایل اصلیش همین پرفشار آذره که در فصل تابستان نفوذ میکنه به این قسمت. برگردیم سر پیشبینی خودمون و نمیدونم چرا بحث به اون سمت رفت. وضعیت رو دیدین دیگه، این مناطقی که سفیده بارندگی نرماله، یعنی امسال بارندگی که ما خواهیم داشت مشابه بارندگی های میانگین 30 سال گذشته خواهد بود و این کمبود آب و اینها مسائلی که هست اینا در اثر میتونه گرم شدن بیش از حد هوا باشه و مباحث تغییر اقلیم میتونه اینجا دخیل باشه، یعنی همون بحثی که سناریوهای RCP یعنی AR5 یعنی گزارش نسل پنجم توسعه مطرح کرده بودن و همون سناریوهای خوشبینانه، حد واسط و بدبینانه SSP که بهش میگن AR6 که اون سناریوها هم گفته بودن دما قرار حدود 2 درجه در بعضی مناطق تا 3 درجه تا 100 سال آینده تغییر بکنه. خب اینا آثارش میتونه کم شدن بارندگی یا چیزهای دیگه باشه، ولی فعلا تغییری در بارندگی نیست، اما در افزایش دما هست که باعث میشه که
اون مقدار بارندگی که رخ داده سریعتر تبخیر بشه و خشکسالی شدیدتر بشه. متاسفانه نقشه ماه بعد برای مناطق شمالی ایران و تهران و غرب کشور، کلا شمال غرب کشور و مخصوصا دریاچه ارومیه داره بحران شدیدی رو بحران تقریبا شدید هم که نه، حالا وضعیت بدی رو نشون میده دیگه. حدود 20 میلیمتر اینجا رو اگه ببینید، حدود 20 میلیمتر تا 30 میلیمتر بارندگی کمتر از بازه زمانی 30 سال گذشته خودش خواهد بود. این نقشه سپتامبر که سپتامبر میشه 10 شهریور تا حدود 10 شهریور تا 10 مهر تقریبا. این بازه زمانی بارندگی این مناطق کمتر خواهد بود و این مناطق دیگه‌ای که سفید رنگه هم یه مقداری از حالت نرمال کمتر خواهد بود بارندگی، یا هم در حد نرمال خواهد بود. پس امیدی به افزایش بارندگی نیست. ببینید این سایت قبلا هم گفتم ماه‌های بعدی رو هم نشون میده: سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر. مثلا ببینید برای دسامبر گفته بارندگی خیلی بیشتر از حد نرمال برای این مناطق خواهد بود. اما یه اشکالی داره این پیش بینی، اونم اینه که هر چقدر ما به سمت آینده حرکت بکنیم اون پیش بینی میتونه ضعیف‌تر باشه. دلیلش چیه؟ دلیلش سخت بودن بحث پیش بینیه. من میتونم قدم بعدی یه آدمی رو پیش بینی بکنم، بگم این از خونش اومد بیرون قراره به سمت راست حرکت بکنه، 50% میگم به سمت راست حرکت میکنه، 50% میگم سمت چپ. ولی اینکه قدم پنجمش هم پیش بینی کنم یا قدم صدمش هم بخوام پیش بینی کنم، این دیگه خیلی کار مشکلی میشه و نیاز به ابررایانه ها هست که در حال حاضر همچین امکانی نیست. این وضعیت کلی بارندگی بود و خشکسالی و بنابراین وضعیت تقریبا نرمال خواهد بود تا مقداری هم به سمت حالا خشکسالی و کمبارشی رو در پیش خواهیم داشت. باید بریم به سمت روش‌های ذخیره آب و اصلاح الگوی مصرف منابع آبی و این سایت هم استفاده کنید دیگه، windy.com. این سایت برای پیشبینی بارندگی در 24 ساعت، 48 ساعت و حالا تا 2-3 روز آینده و حالا تا یک هفته آینده رو داره پیشبینی میکنه. وضعیت گرد و غبار هم میتونید از همین سایت بررسی بکنید. حالا اگه بله توی این قسمت میتونید گرد و غبار هم پیدا بکنید از بین اینها و اونو انتخاب کنید و وضعیت رو ببینید به چه صورت هست. اینا چیزای مختلفی رو، مثلا شاخص PM2 میتونید این شاخص رو ببینید یا شاخص های دیگر رو ببینید که وضعیت آلودگی ها رو نشون میده و بعدم این پیمایش رو اگه روش کلیک بکنید میاد نشون میده دیگه دوشنبه ساعت 13 ساعت 14 وضعیت به چه شکل خواهد بود. شاخص های مختلفی هست دیگه، میتونید اسماش رو تایپ بکنید ببینید هر کدوم مربوط به چه چیزی هستن و نقشه های خیلی عالی و کاربردی و دقیقی رو داره و کمتر داخل اینها خطا هست. مثلا این داره بارندگی رو نشون میده برای روزهای آینده، معمولا خطا نمیکنه، تا 2-3 روز واقعا همون اتفاق میفته. مثلا الان این برای فردا برای مناطق شمالی کشور بارندگی پیش بینی کرده. طبیعیه وقتی این جریان باد داره رطوبت دریای خزر رو هدایت میکنه به سمت رشته کوه البرز، این باعث بارندگی میشه. خب این سایت هم اینو تشخیص داده و این مناطق رو به این شکل نشون داده. حتی شما میتونید روی شهرتون کلیک کنید و وضعیت طولانی مدتش رو ببینید. یعنی ما الان اینجا هستیم، میتونید سه شنبه، چهارشنبه، حالا روزهای آینده رو ببینید و با شاخص‌های مختلف و مدل‌های مختلف این پیش‌بینی رو انجام بدید. الان مدل اروپا هست، خب میتونید مدل‌های دیگر هم بزنید، وضعیت‌ها رو ببینید، یا معروف‌ترینش و بهترینش همین مدله که رو همین باشه و وضعیت دما رو داره میگه، باران رو داره میگه که بارندگی هست نیست چجوریه، سرعت باد رو داره نشون میده که
به رنگ‌های مختلفی این سرعت باد رو داره نمایش میده. جهت باد رو برای تهران مهمه، چون صنایع در غرب تهران هستن. جهت باد روزی که از غرب به شرق باشه، خب اون روز مثلا اینجا باعث آلودگی خواهد شد که باید تو همین لحظه مدیران اگه بررسی رو انجام بدن میتونن تعطیل بکنن اون کارخونه رو تو همون روزی که قرار باد از شرق به غرب بشه، یا تمهیداتی دیگه ای رو در نظر بگیرن دیگه. ما دخالت تو کارشون نکنیم دیگه. خیلی خوب. ضمن عذرخواهی بابت این که ما 1-2 ماه هم نبودیم و دلیلش هم حالا مباحث تحصیلی و اینها بود که اجازه نداد برسم به ضبط کلیپ. امیدوارم که این کلیپ به درتون بخوره. سعی کردم توضیح بدم که خودتون بتونید بدون استفاده از این کلیپ بعداً خودتون پیشبینی ها رو ببینید و وضعیت رو بررسی کنید. ممنون که تا اینجا همراه بودید. موفق و شاد و سلامت باشید.